درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخشو که نوشته باربارا آن برنر هست براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. چاکرای قلب، چاکرای 4 الف، مرکزی است که از طریق آن عشق می‌ورزیم. انرژی پیوند با تمامیت هستی از این مرکز جاری است. به تناسب باز بودن این چاکرا، ظرفیت عشق ورزی ما به چرخه گسترده حیات افزایش می‌یابد. هنگامی که این مرکز به درستی عمل نماید، ما به خود، فرزندانمان، همسرمان، خانواده، حیوانات دستآموز، دوستان همسایه ها، هموطنان، هم نوعان و تمام مخلوقات زمینی عشق می‌ورزیم. از این مرکز ریسمان هایی را به چاکرای قلب افرادی که آنها را دوست می‌داریم وصل می‌کنیم. این شامل فرزندان، والدین، همسر و عزیزان ما می‌گردد. شاید اصطلاح بند دل را شنیده باشید که به همین ریسمان ها مربوط می شود. عواطف مربوط به عشق که در این چاکرا جریان می‌یابد معمولاً سبب جاری شدن اشک از چشمان ما می‌گردد. هنگامی که این موقعیت زیبا و دلپذیر یعنی باز بودن چاکرای قلب را تجربه کنیم، در میابیم که در گذشته تا چه حد از آن محروم بودیم و این سبب جاری شدن اشک می‌گردد. با باز بودن این چاکرا انسان خواهد توانست تمامیت وجود هم نوع خود را نظاره کند. وی قادر می‌گردد تا یگانگی، زیبایی درون و نور ذاتی هر کس و در عین حال خصوصیات رشد نیافته و منفی او را ببیند. در شرایط منفی دوست داشتن به معنی عشق ورزیدن بدون انتظار پاداش امری دشوار است. چاکرای قلب در امر درمان مهمترین مرکز است. تمام انرژی های جذب شده توسط هر یک از چاکراها از ریشه آنها به جریان عمودی انرژی انتقال یافته در امتداد بالا به حرکت در می آیند. این انرژی ها سپس به چاکرای قلب می روند و پس از آن از دست ها و چشمان شفاگر خارج می گردند. در هنگام شفا انرژی های زمینی در قلب به انرژی معنوی تبدیل می یابند. تمام انرژی های جذب شده توسط هر یک از چاکراها از ریشه آنها به جریان عمودی انرژی انتقال یافته در امتداد بالا به حرکت در می آیند. این انرژی ها سپس به چاکرای قلب می روند و پس از آن از دستها و چشمان شفاگر خارج می گردند. در هنگام شفا انرژی های زمینی در قلب به انرژی معنوی تبدیل می یابد و انرژی های معنوی برای بهره برداری بیمار به انرژی های زمینی مبدل می گردند. این روند با ذکر جزئیات بیشتر در فصل مربوط به شفاگری تشریح خواهد شد. محل تلاقی استخوان‌های کتف، چاکرای 4 به تمایلات نفسانی یا اراده مربوط است. ما از این منشأ بر جهان مادی تأثیر می‌گذاریم و در پی تمایلاتمان می‌رویم. چنانچه جهت چرخش این چاکرا صحیح باشد، به اعمالمان در زندگی با دیدی مثبت می‌نگریم و دیگران را حامی این اعمال می‌دانیم. آنگاه می‌بینیم که تجربیاتمان این دیدگاه را تایید می‌کنند. چه روش زندگی ما این چنین است. در این هنگام اراده خود و مشیت الهی را در تفاهم می‌بینیم. خواست دوستانمان را با تمایلات خود سازگار می‌یابیم. به عنوان مثال، چنانچه بخواهید کتابی بنویسید، دوستانتان را تصور می‌کنید که به شما کمک می‌کنند و کتاب مورد قبول ناشر قرار می‌گیرد تا جایی که می‌گوید بله این دقیقاً همان کتابی است که ما می‌خواستیم. از سوی دیگر
اگر جهت چرخش این چاکرا معکوس باشد، عکس قضیه صادق است. در چنین شرایطی ما دچار این سوء تعبیر می شویم که مشیت خداوند و خواست دیگران با تمایلات ما در تضاد است. در راه رسیدن به آمالمان مردم را به شکل موانع می بینیم و به جای اینکه آنان را مددکار خود بدانیم، به ناچار آنها را زیر پا یا پشت سر می گذاریم. در این شرایط به شعارهایی چون خواسته من برتر از آن توست و خواسته من برتر از اراده پروردگار است معتقد می‌گردیم. در این شرایط باورهای عمیق ما در رابطه با ماهیت و طرز عمل خلقت دستن در کارند. گاهی تصور کیهان به منزله جایگاه خصومت و مکانی که مهاجمین قدرتمند در نبرد زندگی پیروز می‌گردند به این صورت خلاصه می‌گردد که اگر کار خود را به پیش نبرم، زندگیم در معرض مخاطره قرار می‌گیرد. چنین شخصی تحت سلطه قرار می‌گیرد و تلاش می‌کند تا به واسطه تسلط بر دیگران برای خود امنیتی فراهم کند. راه حل مشکل این فرد این است که دریابد چگونه با روش تهاجمی خود محیطی متخاصم خلق می‌کند و پس از آن باید درنگی کرده ببیند آیا بدون تسلط هم میتواند زندگی کرد یا نه. بهره‌گیری از این فرصت شرایط را تغییر میدهد، یعنی عالمی بی خطر، امن و پهناور را به وجود می آورد و در چنین جهانی تمام هستی از موجودیت و زندگی او حمایت می نماید. ممکن است این چاکرا بیش از حد فعال گردد. در این صورت بسیار بزرگ و دارای حرکتی در جهت عقربه‌های ساعت است. در این حال چاکرای قلب حرکتی جزئی در جهت عقربه‌های ساعت یا خلاف آن دارد. در چنین شرایطی اراده انسان مشخصاً منفی نیست، بلکه به گونه‌ای عمل می‌کند که چاکرای قلب یعنی فرد به جای آنکه خود را وانهد اعتماد کند و عشق ورزد و بدین طریق انرژی بیشتری را از چاکرای قلب عبور دهد. این کمبود را با اراده خود جبران می کند و از بخش پسین به جای چاکرای 4 مرکز واقع در میان استخوان‌های کتف انرژی بیشتری جاری می سازد. شعار ضمنی او چنین است: هرچند تو هم انسان هستی، من به دنبال منافع خود می باشم. این شخص به جای عشق از منشأ نفسانیت عمل می کند و به جای بهره گرفتن از قدرت درون بر دیگران اعمال قدرت می کند. چنین اختلالاتی موجب می گردد که او به جای احساس برابری با همسرش خود را صاحب اختیار او بداند. چاکرای گلو 5 الف که در جلوی گلو قرار دارد به عنوان مسئولیت نیازهای شخصی مربوط می شود. نوزادی که بر روی سینه می‌گذاریم برای دریافت غذا نیاز به مکیدن دارد. همین قانون در زندگی برقرار است. هنگامی که فرد از سرزنش دیگران به خاطر کمبودهای خود دست بردارد و برای به دست آوردن آنچه بدان نیاز دارد و آرزویش را در سر می‌پروراند اقدام نماید، به بلوغ دست یافته و چاکرای گلو به درستی عمل می کند. این مرکز همچنین نشانگر وضعیت دریافت انسان نسبت به آنی است که به سویش می آید. چنانچه گردش این چاکرا در جهت صحیح نباشد، او آنچه را که بدو عطا می گردد دریافت نمی کند. این واکنش معمولاً به پیش‌داوری او در مورد آنچه بدو داده می شود مربوط است. بدین معنی که اگر او عالم را به دیده منفی و خصمانه بنگرد، در نتیجه محتاج شده انتظاراتی منفی خواهد داشت. به احتمال زیاد چنین فردی به جای عشق و انرژی هستی بخش در انتظار دریافت خصومت، درنده‌خویی و پستی است. از آنجا که او به تبع این انتظارات منفی حوزه نیروی منفی را در اطراف خود به وجود می آورد، بنابراین دریافت‌های منفی نیز خواهد داشت.
به عبارت دیگر، چنانچه در انتظار درنده خویی باشد، این کیفیت را در درون خود مستقر می کند و آنگونه که در فصل 6 در بحث طبیعت حوزه انرژی کیهانی بحث شد، بر اساس قانون همجنس ها کیفیات منفی را به خود جذب می نماید. هنگامی که انسان مرکز گلوی خود را می گشاید، به تدریج قادر به جذب انرژی بیشتری خواهد بود و این روند تا بدانجا ادامه می یابد که او در اکثر اوقات خواهد توانست این چاکراها را باز نگاه دارد. در عین حال احتمال زیادی وجود دارد که او در مدت کوتاهی پس از گشودن چاکرا بر اساس باورهای منفی خود دریافت‌هایی منفی داشته باشد. اگر بتواند این تجربه را پشت سر نهاده با ذات خود در درون ارتباط برقرار کند و مجدداً اعتماد درونی را در خود مستقر سازد، می تواند دوباره این چاکرا را بگشاید. این روند باز و بسته نمودن چاکرا تا زمانی که تمام سوء تعبیرات قبلی جای خود را به اعتماد به عالمی بی خطر و انرژی بخش نسپارد ادامه خواهد یافت. تحریکاتی که در بخش پسین چاکرای پنجم یا مرکز مربوط به حرفه رخ می دهند، در ارتباط با نحوه نگرش انسان به خویش در جامعه، محیط شغلی و در میان هم نوعان است. چنانچه کسی در این زمینه زندگی خویش احساس ناراحتی نماید، به احتمال زیاد برای جبران کمبود مناعت طبع در خویش از حربه غرور استفاده می کند. اگر انسان دارای شغلی خوب و راضی کننده بوده، آن را به عنوان وظیفه خود در زندگی بپسندد. اگر انسان دارای شغلی خوب و راضی کننده بوده، آن را به عنوان وظیفه خود در زندگی بپسندد، مرکز پشت گردن باز است. اگر او حرفه‌ای را برگزیند که محتاج تلاش و مهارت و راضی کننده باشد و در این راه تمام کوشش مورد نیاز را به عمل آورد، چاکرای مزبور کاملا باز است. چنین کسی از لحاظ حرفه‌ای موفق خواهد بود و از کیهان انرژی دریافت می نماید. در غیر این صورت او از تلاش برای کارش مضایقه می کند. چنین فردی ناموفق است و این عدم موفقیت را در پس نقاب غرور پنهان می کند. او در نهان می داند که چنانچه بیشتر تلاش می کرد یا توان خود را در شغل دیگری محک می زد، شرایط بهتری برای خود به وجود می آورد. می توان گفت که او هرگز هیچ یک از این دو کار را انجام نمی دهد و در عوض برای اجتناب از یأس درونی خود در پس سپر دفاعی غرور قرار می گیرد. او می داند که در واقع فرد موفقی در زندگی نیست و احتمالاً با اظهاراتی از قبیل اینکه زندگی فرصت شکوفایی استعدادهای شگرفش را در اختیارش قرار نداد، نقش انسانی قربانی را ایفا خواهد نمود. این غرور و همچنین رنج و یأس درونی او میباید تشخیص داده شده و رها گردند. در همین چاکرا ترس از شکست ظهور می کند. این احساسی است که مانع استفاده از فرصتها برای اقدام در امور و آفرینش آنچه که با تمام وجود بدان تمایل داریم می گردد. این ترس شامل دوستی کردن با دیگران و به طور کلی زندگی اجتماعی نیز می شود. چنین فردی از برقراری ارتباط با دیگران اجتناب می کند و چون از اینکه مبادا موجب بیمهری قرار گیرد می ترسد. از سوی از ابراز وجود خودداری می کند و از سوی دیگر در همچشمی با دیگران دچار غرور شده می گوید من از تو بهترم. تو لیاقت همنشینی با من را نداری. از آنجایی که احساس واخوردگی از درون ما ریشه می‌گیرد و سپس به اطرافیان انعکاس می‌یابد، ما برای اجتناب از واخوردگی از معاشرت با دیگران سر باز می‌زنیم. راه
کنار نهادن این عواطف و به تبع آن گشودن این چاکرا، رفتن به دنبال حرفه مورد علاقه، برقراری تماس با افراد مطلوب و آشکار نمودن عواطف در رابطه با این افراد است. مرکز پیشانی، چاکرای 6 الف، با ظرفیت تصور و درک مفاهیم ذهنی ارتباط دارد. این شامل مفاهیم ذهنی فرد از واقعیت و عالم یا جهانبینی او و توقعات او از عالم نیز می گردد. چنانچه جهت گردش این چاکرا منفی باشد، فرد دارای تعبیرات مغشوش ذهنی یا برداشت‌های غیر حقیقی در مورد واقعیت که غالباً منفی هستند می باشد. کسی که این خصوصیات را دارا باشد، آنها را به جهان خارج از خود انعکاس داده و بدین وسیله به آن شکل می دهد. اگر این چاکرا ضعیف و جریان انرژی در آن راکد باشد، صرفاً به علت کمبود انرژی در آن، قدرت خلاقیت او متوقف می گردد. در صورتی که این چاکرا چرخشی سریع در خلاف جهت عقربه‌های ساعت داشته باشد، انسان قابلیت آفرینش افکار قدرتمند منفی را خواهد داشت. چنانچه این وضعیت با قدرت مرکز پسین همین چاکرا که در پشت سر قرار دارد همراه گردد، میتواند در زندگی انسان فاجعه به بار آورد. در خلال درمان و پاکسازی یا دسته‌بندی تصورات مربوط به باورهای منفی، هنگامی که تصوری بر دستگاه انرژی انسان چیره می شود، احتمالاً این مرکز حرکتی برخلاف جهت عقربه‌های ساعت خواهد داشت، اگرچه در اکثر اوقات در جهت صحیح گردش کند. این شیوه درمانی تصویر مربوطه را برجسته کرده، موجبات تجلی آن را در زندگی فرد فراهم می آورد. به وسیله امدادهای درمانی، شخص تصورات خود را به روشنی درک نموده ماهیت آنها را تشخیص می دهد. سپس چرخش این چاکرا متوقف شده و به گردش در جهت صحیح می پردازد. معمولاً گردش بر خلاف حرکت عقربه‌های ساعت توسط شفاگری حاذق قابل ردیابی است، زیرا عواطف همراه با حرکت منفی چاکرا کیفیتی ناپایدار دارند. بر شفاگر مسلم است که این وضعیتی عادی نیست. به عنوان مثال ممکن است چاکرا حرکتی آشفته و نامنظم داشته باشد. این وضعیت وجود مشکلی در رابطه با سوء تعبیرات بیمار در مورد حقیقت را اثبات می کند و به شفاگر گوشزد می کند که مشکل مذکور در حال زیر و رو کردن شخصیت اوست. در پشت سر، مرکزی که عهدهدار امور ذهنی است، چاکرای 6 ب، اندیشه های خلاقه ای را که در چاکرای پیشانی شکل گرفتن به اجرا می گذارد. چنانچه مرکز مجری اراده باز باشد، به دنبال افکار، اعمال مناسبی شکل می گیرند که سبب تجلی مادی اندیشه ها در جهان فیزیکی می گردند. با بسته بودن این چاکرا، انسان برای به ثمر نشاندن اندیشه هایش تلاشی دراز مدت در پیش رو دارد. این تلاش خصوصاً زمانی خنثی می گردد که چاکرای جلو باز و بخش پسین مسدود باشد. در این وضعیت فرد افکار خلاقه زیادی در سر دارد که هرگز محقق نمی گردد. همراه با این وضع عذر و بهانه‌ای دائمی وجود خواهد داشت که بر اساس آن جهان خارجی به سبب نقائص خود مورد سرزنش قرار می گیرند. غالباً تنها چیزی که این فرد بدان نیاز دارد این است که بیاموزد چگونه امیال خود را گام به گام به تحقق برساند. در این روند گام به گام عواطف بسیاری بر او مسلط می گردند. مثلا چنین می اندیشد: نمی توانم این همه انتظار را تحمل کنم. مایل نیستم مسئولیت این حادثه را بپذیرم. نمی خواهم این نظریه را به طور عملی امتحان کنم. این روند طولانی در آفرینش مورد قبول من نیست، بلکه می‌خواهم بدون تلاش زیادی رخ دهد. کار از تو، فکر از من. احتمالاً این شخص از
ابتدایی ترین آموزش ها برای برداشتن گام های ساده نخستین در جهان مادی در جهت به ثمر رساندن هدف منتخب خود بی بهره بوده است. او حضور در بعد مادی زندگی و قرار گرفتن در مقام نوآموزی را نمیپذیرد و در برابر آن مقاومت می کند. از سوی دیگر چنانچه چاکرای مذکور دارای حرکت مثبت و مرکز مربوط به اندیشه ها برخلاف آن باشد، شرایط به مراتب وخیم‌تر است، بدین معنی که حتی اگر تعبیراتی بنیانی صاحب این وضعیت واقعیت وجودی نداشته باشد، او بر صحت این تعبیرات پافشاری می کند و در به کرسی نشاندن عقاید خود تا حدودی نیز توفیق حاصل می کند. به عنوان مثال، اگر این جهان را مکانی فاسد بپندارد که در آن هر کسی به دنبال منافع خویش است، او نیز بدون پرداختن بهای لازم هر چیز را به دست می آورد و از آنجایی که روش انجام دادن این کار را می داند، در این امر توفیق می یابد، زیرا مرکز مربوط به تمایلات به خوبی عمل می کند. او حتی می تواند به فردی جانی بدل شود. در این مورد احتمالاً مرکز قلب نیز مسدود است. روش زندگی شما تا حدودی معین نشانگر اندیشه هایتان است و شما تا زمانی که به دام افتید تا حد معینی توفیق خواهید یافت. در صورتی که وضع چاکرای مذکور اینگونه باشد، تلاش می‌کنید تا کاری را که در عالم مادی امکان پذیر نیست انجام دهید یا افکار دیگران را هر چه که باشد به مورد اجرا گذارید. مرکز تاج، چاکرای 7، با معنویت فرد و وحدت تمام اجزای وجودی او یعنی جسمی، عاطفی، ذهنی و معنوی ارتباط دارد. با مسدود بودن این چاکرا، رابطه فرد با تجربیات معنوی قطع می گردد. او فاقد حواس ماورایی خواهد بود و هنگامی که دیگران از تجربیات معنوی سخن میگویند، قادر نیست معنای آن را درک کند. با باز بودن این مرکز معمولاً انسان معنویت را به طور ملموس و در عین حال با کیفیتی منحصر به فرد تجربه می کند. این معنویت با تعصبات قابل تشریح نیست و به کلام جاری نمی گردد، بلکه نوعی موجودیت و بودن است و ارتقا از عالم مادی به لایتناهی. این وضعیت فراسوی جهان مادی قرار دارد و در انسان حس کمال، آسایش و ایمان به وجود آورده به حیات، جهت و هدف می بخشد. مروری بر فصل 9. 1. وظیفه هر چاکرا را به لحاظ روانشناسی تشریح کنید. 2. با توجه به آنچه در این فصل گفته شد، منظور از چاکرای باز و بسته را توضیح دهید. فصل 10. تشخیص کانون‌های انرژی و چاکراها. برای تعیین وضعیت چاکراها چندین راه وجود دارد. ابتدا باید ببینید که کدام یک از طرق مذکور برای شما آسانتر و مفیدتر است. به نظر من بهترین روشی که در آن میتوان به کار برد روش آونگ است. این روش کمک می کند که حساسیت خود را در رابطه با جریان انرژی افزایش دهید، زیرا آونگ همچون یک تقویت کننده عمل می کند. بهترین آونگی که برای این منظور یافتم آونگی است که از چوب راش و به شکل گلابی ساخته شده است. قطر این آونگ 2.5 و طول آن 3.8 سانتی متر است. حوزه انرژی این آونگ در همه جهات پراکنده است، به آسانی قابل نفوذ و به شکل گلابی می باشد. شکل آن در حول و محور عمودی کاملا قرینه است که این امر در برآورد وضعیت چاکرا بسیار مهم است. چنانچه دستان نسبتاً حساس یا حس لامسه خوبی داشته باشید، می توانید رفت آمد جریان انرژی را به خوبی حس کنید. به کمک این کار خواهید فهمید که آیا انرژی به سهولت جریان دارد یا راکد است، ضعیف یا قوی است. با قرار دادن نوک انگشتان خود بر روی نقاط کوچک تپ سوزنی همین عمل را می توانید انجام دهید. در این نوع معاینه حتی ممکن است در بدن خود دریافت‌های حسی به خصوصی را احساس کنید که اطلاعات مورد نظر را در اختیارتان قرار می‌دهد.
در نهایت با بالا بردن و افزایش حس برتر ممکن است قادر شوید فقط با نگاه کردن به چاکرا چرخش آن و رنگهایش را تشخیص دهید. رنگهایی با کیفیات تیره، کدر، بیرنگ یا کمرنگ، شفاف یا درخشان. نیز خواهید توانست تغییر شکل احتمالی چاکرا و علت این تغییر را حس کنید و سرانجام خواهید توانست لایه‌های مختلف حوزه را تشخیص دهید. اما بیایید ابتدا استفاده از آونگ را تمرین کنیم. تمرین تشخیص وضعیت چاکرا به وسیله آونگ. برای تشخیص وضعیت چاکراهای پیشین از بیمار درخواست کنید به پشت دراز بکشد و برای چاکراهای پسین از او بخواهید به صورت دمر دراز بکشد. آونگ را از ریسمانی به طول 15 سانتی متر بیاویزید و بالای چاکرا نگاه دارید. ذهن خود را از هر گونه پیش‌داوری در مورد وضعیت چاکرا پاک کنید. آونگ را بی آنکه به بدن بیمار برخورد کند تا حد امکان پایین بیاورید. انرژی شما به حوزه انرژی آونگ انتقال یافته آن را شارژ می کند. انرژی تلفیق شده شما و آونگ با حوزه انرژی بیمار درگیر شده موجب حرکت آن می شود. احتمالاً مسیر چرخش آن به شکل دایره خواهد بود، ولی شاید به صورت بیضی یا خطی مستقیم حرکت کرده به عقب و جلو رانده شود. شاید هم حرکتی مغشوش داشته باشد. دامنه و جهت حرکت آن نشانگر مقدار و جهت جریان انرژی چاکراست. بنا به کشف دکتر جان پیراکس، گردش آونگ در جهت حرکت عقربه‌های ساعت نشانگر چاکرایی است که از دیدگاه روانشناسی باز محسوب می‌گردد. بدین معنی که عواطف و تجربیات روانی مربوط به آن چاکرا کاملا متعادل بوده به طور کامل در زندگی فرد عمل می کند. اگر این جهت معکوس باشد، چاکرای مورد نظر را به لحاظ روانی بسته قلمداد می کنند. این وضعیت نشانگر اشکالی در خصیصه روانی مربوط به آن چاکراست، بدین معنی که عواطف و تجربیات روانی تحت کنترل این کانون انرژی در شرایطی نامتعادل قرار دارد، زیرا مسیر انرژی مربوطه مسدود است و احتمالاً شخص در رابطه با خصوصیات یاد شده دارای تجربیاتی منفی است. اندازه قطر دایره‌ای که از حرکت آونگ به وجود می آید به قدرت چاکرا و میزان انرژی آن بستگی دارد و آن هم به نوبه خود به مقدار انرژی شفاگر و بیمار در آن روز به خصوص وابسته است. چنانچه این دایره بزرگتر باشد، بدین معنی است که مقدار متنابهی از انرژی در آن مرکز جریان دارد و بالعکس. به یاد داشتن این نکته ضروری است که اندازه دهانه چاکرا با قطر دایره یاد شده نسبتی ندارد، بلکه صرفاً به واسطه آن به نمایش در می آید. اندازه این دایره معلول تداخل 3 حوزه انرژی است: حوزه بیمار، شفاگر و آونگ. چنانچه انرژی هر دو نفر در سطح پایینی باشد، چاکراها کوچکتر به نظر می رسند. عکس قضیه نیز صادق است. ما باید اندازه نسبی چاکراها در مقایسه با یکدیگر را مورد توجه قرار دهیم. متعادل کردن چاکراها از این جهت که جریان انرژی یک نواختی در آنها به وجود می آید موجب سلامتی آنها می گردد. بنابراین در حالت تندرستی اندازه چاکراها باید تقریباً یکسان باشند. ما بین دو وضعیت گردش مثبت و منفی انواع بیشماری از حرکت در چاکراها وجود دارد که هر یک شاخص یکی از حالات روانی است. شکل 2-10 جدولی است از حالات مختلف گردش آونگ. اگرچه در نگاه اول این جدول کمی پیچیده به نظر می آید، ولی در عمل بسیار ساده است. برای تسهیل کار، جهت موافق با حرکت عقربه‌های ساعت با عین سین به اضافه و عکس آن با عین سین منفی نشان داده می شود. هر یک از حرکات دایره‌ای آونگ در محدوده مابین دو وضعیت چاکرای کاملا باز عین سین به اضافه
به قطر 15 سانتی متر یا C6 و چاکرای کاملا مسدود عین سین یا CC6 واقع است. به ندرت چاکرایی را با قطر بیش از 15 سانتی متر دیدم، مگر در حالتی که شخص از آن چاکرای به خصوص بیش از حد استفاده نماید یا پس از تجربه‌ای معنوی که در این صورت بیشتر چاکراها باز هستند. من چاکراهایی را دیدم که در طبقه بندی 13 جای می گیرند، عین سین به اضافه با قطر 25 سانتی متر. تنها موردی که استثناءً در محدوده بین C6 و CC6 قرار نمیگیرد چاکرای کاملا ساکن S است که در این حالت آونگ هیچ حرکتی ندارد. در این حالت یا چاکرا در حال معکوس کردن جهت چرخش خود است یا اینکه فرد از خصیصه روانی خاص آن چاکرا بیش از حد استفاده کرده یا آن را بلا استفاده رها کرده یا مسدود نموده است و در نتیجه گردش آن کاملا متوقف شده است و دیگر از کیهان انرژی دریافت نمی کند. چنانچه این وضعیت به مدتی طولانی ادامه یابد مطمئناً به بیماری می انجامد، زیرا هنگامی که بدن قابلیت استفاده از انرژی خارجی را از دست دهد دچار اختلال می گردد. در مورد رابطه بین بیماری و چاکراها به فصل 15 مراجعه کنید. حرکت بیضوی آونگ نشانگر عدم تقارن و تعادل انرژی بین سمت راست و سمت چپ بدن است. در این حالت آونگ به سمت بالا و سمت چپ یا بالا و راست تاب می‌خورد. این بدین معنی است که یک سمت بدن بیمار از سمت دیگر قوی تر است. انحراف به راست نشانگر خصلت‌هایی چون فعال، مهاجم، مذکر یا همان ینگ است و انحراف به چپ بیانگر صفاتی چون منفعل، پذیرنده، مؤنث یا یین در شخصیت انسان است. وقتی حرکت بیضوی آونگ متوجه سمت راست بالای بیمار باشد، طبق اظهارات دکتر جان پیراکس خصیصه مذکر بیش از مؤنث در فرد توسعه یافته است و احتمالاً جنبه مذکر در او فعالیت بیش از حد دارد، یعنی در هنگامی که میبایست پذیرا باشد معمولاً تهاجمی عمل می کند. این مستقیماً با خصلت روانی آن چاکرا که حرکت بیضوی دارد مربوط است. به یاد داشته باشید که نمادها نشان دهنده وضعیت گردش چاکرا در حالی که از بیرون بدان نگاه می کنید هستند. وقتی چاکرایی حرکت بیضوی به سمت چپ و بالا داشته باشد، اعمال فرد در حیطه خصلت روانی خاص آن چاکرا بیشتر جنبه انفعال دارد. به عنوان مثال، چنانچه مرکز مربوط به اراده واقع در میان استخوان‌های کتف منفعل باشد، شخص نخواهد توانست به خواسته های خود دست یابد. هنگامی که عمل تهاجمی ضروری است، او منفعل باقی میماند و منتظر میماند تا شخصی دیگر آن عمل را انجام دهد یا خواسته اش را محقق کند. وی در ضمن نمیتواند برای احقاق حقوق یا نوبت خود پافشاری کند. بسیاری از اوقات چنین فردی را اشتباهاً انسانی متواضع می‌دانند، اما حقیقت این است که او به علت برخی تصورات شخصی بسیار عمیق در مورد ماهیت تهاجم از تهاجمی بودن واهمه دارد. تصور ما از تهاجم مستقیماً به تجربیات دوران کودکی ارتباط دارد. ممکن است کودک پدری بسیار مهاجم داشته که بیش از حد او را تحت کنترل داشت یا اینکه هرگاه او درخواستی داشت از سوی پدر تحقیر میشد. این عمل کودک را متقاعد کرد که راه درست برای به دست آوردن چیزی دست دراز کردن نیست. کودکان بسیار خلاق هستند. به همین دلیل احتمالاً او برای به دست آوردن خواسته هایش یا حداقل جایگزینی برای آن راه‌های دیگری پیدا کرده است. هر راه که مفیدتر بوده باشد او آن را به عنوان رفتاری طبیعی در پیش گرفته است و آنقدر به این رفتار ادامه می‌دهد تا بی‌ثمر گردد. متاسفانه ترک عادت دشوار است و
متحول شدن یا یافتن شیوه‌هایی تازه مستلزم تلاش است، چرا که او از ابتدا تهاجم را به دیده منفی نگریسته است. معمولاً در پس چهره فرد منفعل شخصیتی مهاجم و متخاصم وجود دارد که مایل است احساسات خود را بدون مانعی بیرون بریزد و آنچه را که می‌خواهد به دست آورد. چنانچه در طی معالجات این حالت مکرراً تکرار شود، او در نهایت قادر خواهد شد تا تهاجم سازنده و سالم را به سایر بخش‌های شخصیت خود آشتی دهد. این تلاش میبایست همزمان با تبدیل انفعال به پذیرشی سالم همراه باشد. هرقدر حرکت دورانی آونگ دچار اختلال بیشتری باشد، اختلال روانی چاکرای مورد نظر شدیدتر است. بیشترین حد انحراف به راست چپ همراه با حرکت عقب جلوی آونگ در زاویه 45 درجه نسبت به محور عمودی بدن مشاهده شده است. هرچه نوسان آونگ بیشتر باشد، مقدار انرژی مختل شده بیشتر است. مثلا درجه R6 برای چاکرای 4 به نشانگر این است که فرد به سادگی و با حالت تهاجمی آنچه را که می‌خواهد بدون در نظر گرفتن شرایط موجود به دست می‌آورد. همین قاعده برآورد شدت نوسان در مورد حرکت نوسانی عقب جلو نیز صادق است که یا عمودی و یا افقی است. نوسان عمودی بدین معنی است که فرد انرژی را به جهت بالا منحرف می کند و این یعنی اینکه او از درگیری های شخصی اجتناب می کند. حرکت افقی نشان می دهد که او انرژی عواطف خود را در حد پایین نگاه داشته متراکم می کند تا از درگیری اجتناب ورزد. مثلا وضعیت V5 در چاکرای 3 الف نشان می دهد که شخص رابطه فردی خود را در جهت عمودی با معنویت برقرار می کند و از ایجاد روابط شخصی با سایرین پرهیز می کند. او جایگاه خود در کیهان را از دیدگاه باورهای معنوی توجیه می کند و رابطه خود را با دیگران قطع می نماید. در عوض حالت H5 در همان چاکرا نشانگر این است که بیمار با هیچ کس چه به لحاظ معنوی چه انسانی رابطه ندارد. این روند می تواند به عزلت و گوشه‌نشینی منجر گردد. حالت فوق ممکن است به وضعیت S در چاکرا منتهی شود که محصول استفاده کمتر از حد معمول از انرژی چاکرا و ذخیره کردن آن است. در این شرایط مداوای شدید جسمی و پسیکودینامیکی ضروری است. هنگامی که انسان خصلت روانی به خصوص را در وجود خود پرورش دهد، خواه با اراده شخصی و خواه تحت فشار وقایع جهان خارج، چاکرا یا چاکراهای درگیر در آن خصلت ویژه حرکتی غیرقرینه و حاکی از اختلال را نشان می‌دهند. این حرکت در چاکرا موجب حرکت آشفته آونگ می شود و معمولاً حرکت بیضوی با محور تغییر در این شرایط قابل رؤیت است. شاید در ابتدا این نوع نوسان مبتدی را گیج کند. با وجود این، چنانچه آونگ را مدت بیشتری بر فراز چاکرا نگاه دارید، تغییر محور حرکت را ملاحظه خواهید کرد که مانند دو مورد آخر جدول به نظر می آید. با مشاهده این نوسان، شفاگر در می‌یابد که در درون بیمار وقایع زیادی در شرف وقوع است. اکنون هنگام آن است که تلاشی عمیق برای رفع مشکلات موجود انجام گیرد، اما در عین حال باید فضای شخصی و فرصت کافی در اختیار بیمار گذاشته شود تا او خود به معاینه و ایجاد تحولات فردی در خویش بپردازد. اگر او بتواند در این زمان چند روزی را از محل کارش مرخصی بگیرد و در معرض مشکلات روزمره نباشد، قادر خواهد بود از این فرصت بزرگ برای تحول بیشترین بهره را کسب کند. این پدیده را به دفعات در افراد دیدم که به مدت 1 هفته استراحت مطلق نموده و عمیقاً دست اندر کار استحاله فردی بودند. با تبحر بیشتر شفاگر در امر استفاده از آونگ به تدریج کیفیات بیشتری در
معاینات قابل مشاهده می گردند. سرعت نوسان آونگ نشانگر مقدار انرژی دریافتی چاکراست. با تمرین بیشتر شفاگر خواهد توانست کیفیاتی چون تنگی، کشیدگی، التهاب، سنگینی، اندوه، آرامش و شفافیت را با دقت از یکدیگر باز شناسد. نوسان سریع و کم دامنه آونگ نشان دهنده کار بیش از حد، تنش و فشار در آن ناحیه است. این نوع حرکت همچنین ممکن است نشانگر التهاب باشد که به دلیل وجود مقدار زیادی خصلت تهاجم سالم در آن منطقه است. بنابراین اگر شفاگر برای تشخیص کیفیت انرژی جاری در چاکرا حواس خود را بیشتر پرورش دهد، خواهد توانست اطلاعات بیشتری را در رابطه با وضعیت بیمار به دست آورد. او می تواند میزان ثبات یک چاکرا مدتی که در وضع جاری بوده است، وجود نوسان بین دو وضعیت مختلف و سایر موارد را تشخیص دهد. ممکن است کانون انرژی در 20% یا 80% اوقات باز باشد. این نیز به وسیله شفاگری با حواس پرورش یافته به ظرافت تعیین می گردد. البته در این امر تمرین همراه با تحقیق ضروری است. وقتی در جلسه فشرده درمانی چاکراهای بسته باز می شوند، وضعیت‌های متفاوتی به خود می گیرند. بروز تحول در نظام فکری و اعتقادی انسان جهت چرخش چاکرا را تغییر می دهد. گاهی اوقات چاکرایی که در سطح وسیع CC6 بسته است می تواند به مرور زمان قطر خود را کاهش دهد، جهت حرکت خود را بازگرداند و در وضعیت متعادل مجدداً قطر خود را افزایش دهد تا به حالت C6 برسد. بسیاری از اوقات چاکرایی مثل قلب یا شبکه خورشیدی که در وضعیت CC6 است ممکن است با مدت کوتاهی مثل 5 دقیقه گریه شدید به حالت C6 بازگردد. این تغییر مدت زیادی دوام نمی‌یابد، ولی اگر انسان به مدت طولانی به کار خود ادامه دهد، هر بار چاکرا بیش از دفعه پیش باز می شود. بدین وسیله میانگین اوقات تعادل چاکرا افزایش می یابد و شخص هر بار زمان بیشتری را در شادمانی خواهد بود. با گذشت زمان چاکرا در وضعیت باز تثبیت شده و به ندرت بسته می شود. آنگاه می توان همین عمل را در مورد چاکراهای بعدی انجام داد، یعنی چاکراهایی که شادمانی روزمره شخص را مختل می کنند. من دریافتم وقتی که در جلسه درمان یکی از چاکراهایی که به طور مزمن بسته بوده باز می گردد، غالباً چاکرای دیگری که به طور معمول باز بوده است برای جبران این وضعیت کمی بسته می شود. دلیل این واقعه این است که در ابتدا فرد بدون اندکی حفاظت کاذب قادر به تحمل گشایش نوظهور چاکرا نیست. بررسی موردی از استراحت مطلق. حالا می‌خواهیم مورد شخصی را که شکل چاکراهایش در عمل اندازه‌گیری و برآورده شده‌اند بررسی کنیم. این بیمار خانمی است که به مرکز پسوارک واقع در فونیکس نیویورک آمد. او در 2 نوبت مجزای 1 هفته‌ای برای استراحت و انجام درمان فشرده به این مرکز آمد. بار اول در سال 1979 و دومین بار 1981 بود. در نوبت دوم او به همراه شوهر تازه‌اش برای 1 هفته خود درمانی فشرده آمده بودند. پیش از آغاز کار در ابتدای هفته و پس از آن چاکراهای آنها به دقت معاینه شد. تمام معاینات در شرایطی انجام گرفتند که زن در وضعیتی آرام و متعادل بود و از مدتی قبل در این شرایط قرار داشت. این برآوردها در جدول 3-10 درج شدند. برای تعبیر این مقادیر میبایست از شکل‌های 3, 7, 1, 9 و 2-10 استفاده کنید تا معنی هر یک از وضعیت‌های چاکراها را دریابید.
همانطور که از جدول متوجه شدید، متعادل ترین چاکراها مربوط به مرکز استدلال و پس از آن عواطف و بدترین آنها اراده است. مفهوم این نتایج این است که ذهن او به خصوص در مورد تعبیر واقعیات و تلفیق شخصیت او با معنویت به درستی عمل می کند. کانون اراده او در اکثر موارد انحرافی از راست به چپ دارد، بدین معنی که وقتی عقب نشینی عملی مناسب تر است، او میل به تهاجم دارد، یعنی در موارد معینی که میبایست نظرات خود را گام به گام عملی سازد. او بدون در نظر گرفتن لحظه مناسب برای آغاز کاری تصمیم به انجام دادن کاری که گرفته آن را مرحله به مرحله پیش میبرد. در نخستین نوبتی که او برای استراحت به این مرکز آمد، چاکرای مورد نظر در وضعیت تهاجمی بود. پس از طی نخستین هفته این مرکز آرام شده دیگر تهاجمی نبود، ولی نسبتاً ساکن بود. این سکون آنگونه که معمول است باقی نماند و پس از مدتی تعادل خود را باز نیافت. در نوبت دوم این کانون باز هم تهاجمی بود و پس از طی دومین هفته استراحت تغییر نکرد. او هنوز هم به هنگام عملی ساختن عقایدش مهاجم بود. این تنها مورد بدون تغییر در چاکراهای او بود. در پایان دومین نوبت یک هفته‌ای تمام چاکراهای دیگر متعادل شده بودند. در سایر کانونهای اراده او نیز مشکلاتی وجود داشت، یعنی اینکه در طی هفته‌های یاد شده هیچ یک از آنها در هیچ زمانی درست کار نمی‌کردند. در سال 1979 چاکراهای 5B، 3B و 2B اختلال داشتند. مفهوم این نتیجه چنین بود که او در زمینه غرور خود انهدامی و پس زدن توان جنسی به تهاجم منفی دچار بود. او نیروی جنسی خود را در چاکرای 2B به 4 بخش تقسیم کرده بود. آونگ 4 دایره متمایز را نشان میداد و آن را با استفاده در جهات منفی مانند درگیری با شوهر قبلیش سرکوب کرده بود. پس از دوره نخست تنها پیشرفت در زمینه اراده او بخش مربوط به غرور بود که در محدوده شغلی تقلیل یافته عملکردی مثبت یافته بود. بخشی از این کانون هنوز اندکی بیش از حد معمول فعال بود. بخشی که جایگزین غروری شده بود که قبلا احساس بیکفایتی را در این کانون جبران می‌کرد. وقتی که او 2 سال بعد در این مرکز حضور یافت، هنوز مشکلات مربوط به اراده را در خود داشت. این مشکلات در دومین دوره فشرده برطرف شدند و تمام مراکز مربوط به اراده کار طبیعی خود را از سر گرفتند. در مراکز احساسات مشکلاتی وجود داشت که البته به شدت اراده نبود. مرکز قلب در هر دو دوره گشوده بود. او در عشق ورزیدن مهارت دارد. در امر دریافت انرژی و انکار نیازهای شخصی به قدرت تهاجمی مرکز گلو دچار مشکل بود که در پایان دوره اول تعدیل شد و پس از 2 سال بیشتر به واسطه رابطه دلپذیر با مرد مورد علاقه‌اش برطرف گشته بود. از سوی دیگر بار اول مرکز خورشیدی که به هویت جهانی فرد مربوط می شود بسته بود. در دوره اول این چاکرا با درمان باز شد، ولی پس از 2 سال بسته بود. در پایان دومین دوره کانون مذکور مجدداً باز بود و انرژی بیشتری دریافت می کرد. در مبحث مربوط به شفای 2 نفره خواهید دید که وقتی رابطه او با مرد مورد علاقه‌اش مستحکم شده به روشنی معنا یافت. کانون قدرت جنسی او نیز پاکسازی شد. در نخستین دوره او مراکز عواطف خود را گشود و به تدریج در جهان عواطف احساس امنیت نمود. در دوره دوم او توانست با کوشش بسیار کانونهای مربوط به
عواطف خود را که به اندازه مراکز اراده مسدود نبودند مجدداً به تعادل درآورد و عمیقاً با مشکل سوء استفاده از عواطف خود روبرو گردد. همانطور که از مشاهده نتایج قرائت کانونهای انرژی ملاحظه می کنید، بیشتر چاکراها قطر بزرگی دارند و این نشان می دهد که صاحب این منظومه انرژی قدرت بسیاری دارد. جالب است که بدانید مراکز تاج، چشم سوم و قلب در دوره 2 ساله باز ماندند. مفهوم این امر این است که او پیوندی عمیق با بعد معنوی و ادراکی خود دارد و دارای ظرفیت عشق ورزی بالایی است. تصویر کلی شخصیتی او این است که شفافترین جنبه آن استدلال و منطق است و او عواطف شکننده خود را با اراده خود جبران می کند و از آن به عنوان سپری دفاعی استفاده می نماید که البته این اراده بیش از حد تهاجمی است. همانطور که قبلا گفتم در پایان دوره دوم همه مراکز به جز کانونهای اراده به خوبی کار می‌کردند تا وقتی که این مراکز به درستی کار کنند او به لحاظ استدلال، اراده و عاطفه به گونه‌ای متعادل عمل خواهد کرد و این امر او را به سوی زندگی شادمانه و متعادلتری راهنمون می‌سازد. مروری بر فصل دهم. 1. قرائت نماد C6 در بخش پیشین چاکرای چهارم چه مفهومی دارد؟ 2. قرائت نماد CC5 در بخش پسین چاکرای سوم چه مفهومی دارد؟ 3. قرائت نماد V6 در بخش پیشین چاکرای دوم چه مفهومی دارد؟ 4. قرائت نماد CC4 در بخش پیشین چاکرای پنجم از نظر جسمی و روانشناسی چه مفهومی دارد؟ 5. قرائت نماد H5 در بخش پسین چاکرای دوم به چه معناست؟ سرفصل هایی جهت اندیشیدن. 6. اگر تلاش کنید تا مرکز قلب و جنسیت کسی را بگشایید و بدین کار موفق شوید، چرا امکان دارد او مرکز خورشیدی خود را ببندد؟ آیا این عمل او خالی از اشکال است؟ فصل 11. مشاهده حاله در جلسات درمانی. حاله در حقیقت حلقه گم شده بین زیست شناسی و پزشکی از یک سو و روان درمانی از سوی دیگر است. حاله جایگاه تمام عواطف، اندیشه ها، خاطرات و الگوهای رفتاری است که ما این همه را در مبحث درمان درباره‌اش به بحث می نشینیم. اینها گوشه هایی از تصورات ما نیستند، بلکه در زمان و مکان جای دارند. افکار و عواطف به واسطه حوزه انرژی انسان و در بطن زمان و مکان بین انسانها تبادل می شوند و آموختن درباره طبیعت حاله راه به دست آوردن سرنخی در این زمینه است. بیایید با هم به بخشی از جریان‌های سیال انرژی حاله در زندگی روزمره افراد و سپس در جلسات درمانی نگاهی بیاندازیم. در این بررسی تأکید بر قالب‌های متحرک رنگارنگ در 4 لایه تحتانی حاله است. در فصل بعدی به مبحث چاکراها باز می‌گردیم. تشخیص رنگ‌ها در حوزه انرژی. هنگامی که کسی برای نخستین بار به قرائت حوزه انرژی می‌پردازد، شاید مستقیما قادر به درک معنای رنگ‌ها نباشد. به وسیله تمرین مفهوم کلی رنگ‌ها روشن‌تر می‌گردد. وقتی که او با بهره‌گیری از استعدادش حساسیت خود را افزایش دهد، خواهد توانست معنای رنگ‌هایی را که مشاهده می‌کند درک نماید. نخستین باری که انفجاری در حال مشاهده کردم، هنوز به روشنی در
خاطرم باقی است. در سال 1972 در یکی از نخستین کارگاه‌های فشرده بیوانرژیک فریاد درمانی، یکی از حضار به نام لیندا در حالی که از مرگ پدرش که در اثر سرطان درگذشته بود متأثر بود و زاری می‌کرد. همچون درخت کریسمس روشن شده بود و از انوار درخشانی با رنگ‌های قرمز، زرد، نارنجی و چند شعاع آبی از سرش فوران می‌کرد. چشمانم را بستم و دوباره گشودم، اما هنوز همان صحنه برپا بود. زیر چشمی نگاهی کردم، جهت دیدم را با حرکت در اتاق تغییر دادم. به اثر این منظره بر روی پرده تاریک بیناییم با چشم بسته نگاه کردم. هنوز برقرار بود. داشتم پدیده ای را مشاهده می کردم و دیگر نمی توانستم مشاهداتم را در مورد دیدن رنگ های واضح در اطراف سر افراد انکار کنم. بنابراین سعی کردم این پدیده را با دقت بیشتری بررسی کنم. وقتی که به تدریج در امر مشاهده حال تبحر یافتم، سعی کردم ارتباط مشاهداتم را با وضعیت‌های فردی هر یک از سوژه ها کشف کنم. فهمیدم که مردم در هنگام درگیری با عواطف یا به هنگام فعالیت رنگ‌های درخشانی را از خود ساطع می‌کنند و در هنگام آرامش و سکوت حاله آنها به وضعیت سکون در می آید. دریافتم که حاله طبیعی یا ساکن به طور کلی مانند شکل 1/7 به نظر می رسد و دارای رنگ آبی، ارغوانی تیره، لایه شفاف مرتعشی است که از پوست بدن در حدود 6 میل الی 3.5 سانتی متر فاصله دارد. این غشا با سرعتی در حدود 15 نوسان در دقیقه چشمک میزند. در اثر این ارتعاش معمولاً حرکت موجی تولید می شود که به سوی کف دستها، پایین تنه و کف پاها می رود. این لایه به وسیله یک لایه آبی بر یک خط یا صفحه به فضا چشم بدوزید. این عمل را با ملایمت انجام داده به فضایی که حدود 6 الی 10 سانتی متر با سر فاصله دارد خیره شوید و بگذارید نور به درون چشمانتان راه یابد. تلاش نکنید تا چیزی را ببینید، بلکه اجازه دهید هرچه هست خود به درون چشمانتان راه یابد. شکیبایی در این کار ضروری است. این کار را ترجیحاً با کسانی انجام دهید که خود توانایی دیدن حال را دارند تا بدین وسیله صحت و سقم آنچه را که می‌بینید با او بررسی کنید. به محض اینکه فکر کنید چیزی دیده اید و یا حتی پیش از آن که بگویید دیدم، آن تصویر از بین می رود. دید خود را به گونه‌ای تنظیم کنید که اگر به نقطه‌ای خالی بر روی دیوار نگاه می کنید آن را نبینید. بدین معنی که چشم شما با دیدن هر تصویری رنگ مکمل آن را در خود نگاه می دارد. پدیده حاله بسیار فرار و ناپایدار و متناوب است. ممکن است آن را به شکل جریانی در طول بازو یا نوری در جهت بالا یا خارج از حوزه رؤیت کنید. ممکن است مهی را در اطراف بدن ببینید که پدیده جالبی به نظر نمی آید. ناامید نشوید. این فقط شروع کار است. از کتاب فروشی محل خود یک عینک حاله خریداری کنید و دستورالعمل آن را دنبال کنید. این عینک در توسعه قدرت دید شما مؤثر بوده و تأثیری کلی بر حساسیت چشمان شما می‌گذارد. بهترین رنگ برای این عینک رنگ آبی کوبالت است، اما تهیه این رنگ مشکل است. بیشتر عینک‌های حاله به رنگ ارغوانی تیره اند و به خوبی کار می‌کنند. هیچ یک از این تمرینات را مدت زیادی انجام ندهید، زیرا این کار باعث خستگی می شود. بارها دیدم که گروهی از مردم وقتی اولین بار چیزی را می بینند به هیجان می آیند. سپس با ادامه این روند تردید رخ می نماید و
سیستم انرژی هر فردی خسته می شود. بدین ترتیب چیزی نمی گذرد که اتاقی مملو از افراد ساکت و خسته خواهید داشت. بنابراین هر روز به مدت کمی تمرین کنید و یافته های خود را با مطالب این فصل مقایسه کنید. حاله فردی که تحت تأثیر احساسات نیرومند قرار می گیرد به طور ناگهانی تحت تأثیر رنگ و شکلی منطبق با وضعیت عاطفی جدیدش در می آید و پس از فروکش کردن عواطف حاله او ظاهر معمول خود را به دست می آورد. مدت این پدیده به خود فرد و عوامل متعددی بستگی دارد. چنانچه او عواطف مذکور را آزاد نکرده باشد، آن عواطف در قالب رنگ‌های رقیق در حالش باقی می‌مانند تا هنگامی که آن عواطف را رها سازد. اگر او بخشی از این عواطف را وانهد، همانند بخشی رها می‌شود. در این حال رنگ‌ها و قالب‌های مربوط به آن عواطف ممکن است به سرعت بدرخشند و از حوزه حاله بیرون بروند. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان رسید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و من رو حمایت کنید. تا درودی دیگر، بدرود.